علمای معاصر، بله، که آقای فلانی، آقای مدنی، نمیدانم آقای بهشتی، نمیدانم مشکینی، اینها بینندگان از من مدنی را نمیشناسم، مشکینی و بهشتی و اینا زیاد مجتهد نبودن، اینا الکی اینا اسم کشیدن. این مشکینی در نهایت جهل و نادانی بود، یک آدم خیلی کم سوادی بود. و علماء شیعه عموما اینطوریه، علماء معاصر ما در اعصار اخیره و بالخصوص کسانی که با آقای خمینی بودن، اینها از لحاظ علم و از لحاظ اجتهاد التماس دعا بودن به اینها همگیشان. اینها ببین دوستان عزیز، اصلا اجتهاد در حوزه های علمیه شیعه یک چیزی شده خیلی نادر. به خاطر چی؟ به خاطر اینکه اینها چیزهایی که میخواد اینها در اجتهاد کمک نمیکنن. اینها مثلا یک کسی را که رسائل میخونه، مکاسب میخونه خوب یا کفایت تدریس میکنه، میگن این مثلا این به اجتهاد کمک میکنه.